حالت چطوره؟ مگه مهمه که چجوریم؟ برای توی که مهم نیست. به خاطر خیر سری و لجبازیت ما چقدر خار و خفیف شدیم. واقعا شرمندم. من واقعا شرمندم مامان که به خاطر من انقدر اذیت شدین، ولی منم همین حالم. واسه اینکه شوهرت مجبورم کرده به چنین روزی بیفتم الان. شوهر من بابای توه که خیلی هم دوستت داره. ولی من دوستش ندارم مامان. پس کیو دوست داری؟ جمالو؟ محبت 22 ساله باباتو تو 22 روز یادت رفت؟ اون پسر کیت میشه؟ من کیه شما؟ یه حیوان واسه قربونی؟ مادر جون بابا رو بزرگ کردن، بابا هم منو بزرگ کرده و 2 دستی تقدیم کرد. کی به خاطر جبران محبت مادر ناتنیش دختر تنیش رو قربونی میکنه مامان؟ باباتم خیلی ناراحته. حالش خوب نیست. خودت که دیدی. دروغه. داری دروغ میگی. چرا انقدر شکاک شدی تو؟ به جای اینکه شرایط مامان باباتو بفهمی، به نیت اونا شک کردی؟ داری عشقشونو منکر میشی؟ عشق؟ مردم به خاطر عشق جونشونو میدن مامان، ولی شما نتونستین یه انگشتر نقره رو پس بدین. اگه میخواستین محبتای مادر جان رو جبران کنین، یه چیز دیگه بهشون میدادین. تو نمیفهمی هوری. آدم اولادشو به هیچ قیمتی به کسی نمیده، اما برای جبران روابط باید قوی ترش کرد. این روابط مبارک خودت و بابا، ولی من نمیتونم بخشی از این روابط باشم، چون واسه من زندگی خودمه که اهمیت داره. باشه، تو بچسب به زندگی خودت، ولی زندگی اون پسره رو به خطر ننداز، چون اگه دوباره بهش نزدیک بشی باید دست از زندگیش بکشه. زنده نمیذارنش. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. لطفاً بعداً تماس بگیرید. The number you have dialed. جمال، خدا رو شکر هوری، گوشی تو روشن کردی. آره، بگو نیوشا. از اونجا خلاص شدی یا هنوز زندانی هستی؟ من رسیدم خونه، ولی خیلی واسه جمال نگرانم. گوشیش در دسترس نیست. همون دیگه. منم از دیروز خیلی بهش زنگ زدم که پیامتو برسونم، ولی اصلا در دسترس نیست. در صورتی که قبلش چند بار به هم زنگ زد و گفت که با تو تماس بگیرم، ولی اون موقع نمیدونستم کجایی. خاله و عمو هم که جواب نمیدادن. میگم نکنه از دستت ناراحت شده. میدونی نیوشا، منم که پیاماشو خوندم حس کردم حسابی ازم ناامید شده و رفته. مامان و بابام به خدمتکارمون به دروغ گفتن که من خونم، ولی نمیخوام اونو ببینم. اینجوری گفتن. وای خدا. نیوشا، من باید برم خونه جمال ببینم اونجا چه خبره. راستی وسیله ها چی؟ ببخشید هوری، مامانم اون وسایل ازم گرفت. با بدبختی از زیر سوالاش قصر در رفتم. آخه به خودم شک کرده بود. ولی قصه نخور، خودم یه سری وسیله دیگه برات جور میکنم. نه نیوشا نمیخواد تو زحمت بکشی، خودم درستش میکنم. آخه هوری، قبلا احساس گناه میکردم، اما خونه بودم تمومش کردن. الان اصلا از این که ولشون کردم شرمنده نیستم. دعا میکنم که
کنار جمال زندگی خیلی خوبی داشته باشی. آمین. اگه خبری از جمال گرفتی به هم بگو. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.